این پاکت‌هایی که توی دست من دارید می‌بینید ارزششون 400 یوروه و همه اینا رو ما آنلاین توی اینترنت سفارش دادیم. حالا شاید شما از خودتون بپرسید که ما این همه آیتم رو از کجا خریدیم؟ ما اینا رو از سایت تمو خریدیم. حالا تمو چیه؟ تمو یه برنامه خرید آنلاینه که محصولات مختلفی رو با قیمت‌های بسیار پایین به شما ارائه میده. و محصولاتی که تو این سایت می‌خرید هم ارسالشون رایگانه، هم تا 90 روز میتونید راحت پس بدید. مهران برایمان چه آوردی؟ برایت شامپوی سدر صحت آوردم. کو اینجاست. بابا این همه پاکت برایت آوردم. پوریا جان همه این پاکت ها رو من از سایت تمو سفارش دادم. قیمتشون 400 یوروه. 400 یعنی همه اینا 400 یوروه. یس. یعنی اگه یورو رو ما 70,000 تومان حساب کنیم 28 میلیون روی این میزه. دقیقاً. پوریا جان امروز تو میتونی همه رو آنباکسینگ کنی. فقط یه سوال ازت دارم. از کدوم دوست داری شروع کنی؟ ببین عجیب غریبم بس. من اگه جای تو بودم من چیکار می‌کردم؟ از کوچیک شروع می‌کردم. نه من اگه جای تو بودم بو می‌کردم. ببینم کدومش بوی گرون بودن دست میده از اون شروع میکردم. بچه‌ها من قیمت اینا رو میدونم، قیمتام براتون این زیر میذارم، لینک خریدش هم تو دیسکریپشن هست، همه رو براتون میذارم. ولی پوریا هیچی نمیدونه چی سفارش دادم، تو اینا چیه، چجوری کار میکنن و قیمتشون چقدره. با کدوم میخوای شروع کنی؟ دوست دارم با چیزایی که از رو جعبش فعلا یه عکسی داره شروع کنه. من اونایی که هنوز اونا رو بذار آخر سر. اوکی اونایی که رو جعبش یه عکس داره، یکیش اینه. خب یکی اینه. یکی اینه، یکم اینه، میشه 3 تا. اینجا بذار. اینم هست دیگه. بچه‌ها اینم هست. تو از اینا میخوای شروع کنی؟ اوکی از اینا شروع کنیم. خب آقا ما همه بسمه‌ها رو برداشتیم. پوریا جان اولین جعبه‌ای که تو میتونی آنباکسینگ بکنی، بچه‌ها خودتون ظاهرش رو ببینید. این دوستریئر سور ایندسکوپ. یس. بعد ظاهرش هم اینجوریه. حدس بزن این چیه؟ ببین بهت سوال خوبیه. 10 ثانیه وقت میاد. نه 5 ثانیه. 1 2 این چیه؟ واقعا اگه حدس بزنی. آچار ماچار رو باز میکنم. نه. نوره. تایم تموم شد. نورم نیست. این یه دوربینه. اگه گفتی چه دوربینی؟ باز کن تا بفهمی. اسکوپ ببینیم چیه که اینقدر بسته‌بندیش عجیبه. ببین ظاهرش خیلی عجیبه میدونم ولی دستگاه‌های برقو باهاش چیز میکنن، اندازه‌گیری میکنن. نه اونم نیست. اوکی یه شارژر تایپ سی توشه، یه مش پلاستیک که دیگه اینا مهم نیستن. نه دیگه فهمیدم. فهمیدی چیه نه؟ آره. اوکی الان توضیح بده برای بیننده که این چیه. خب ببین اولا که این دوربینه. دقیقاً این کاناله و چقدر کابل نازکه. فکر کنم خب دقیقاً چون که رو عکسش زده بود برای مکانیکی و اینا، فکر کنم میبرن لای دستگاه و موتورها و اینا ایرادا رو پیدا کنن. این یکی از کاربرداشه ولی این یه دوربین خیلی کوچولوئه که چراغ هم داره و جاهایی که تو نمیتونی حالت عادی دوربین معمولی بفرستی یا ببینی رو باش میتونی ببینی. مثلا میتونی اینو بفرستی توی انجین ماشین، داخل انجین رو ببینی، میتونی زیر تخت رو ببینی، همه جا رو باید جایی میتونی که ببینی. دسترسی نداره آره. ببینی. حتی اونجا میتونی ببینی. ببین دکترها هم میتونن ازش استفاده کنن. دقیقاً من قبلش همین حدسو زدم. حتی اونجا میتونی ببینی. آقا ظاهرش اینجوریه. بچه‌ها همونجوری که بهتون گفتم این جلوی یه دونه دوربینه که من اینو هر جا تکون بدم مثلا اونجا رو بهم نشون میده. مثلا الان کن صورت خودم یا اینجا از بغل داره نشون میده. نه واسه آره تو دهنم میشه برد. واقعا میخوام بفرستم تو دهنم. این معلومه؟ تو دماغ نمیفرستم، حالتون به هم میخوره. کجاست اینجا؟ تو گلوم بود. حتما باور کن تو گلوم بود. اوکی بچه‌ها اینو همه جا میتونید بفرستید. الان مثلا من یه سوال دارم. این پایین یه چهار فاضلابه که حالت عادی ما این داخل رو نمیتونیم ببینیم. من از اینجا یه دونه چراغ رد کردم. اینجا رو ببینی این داخل چاه الان. حاجی اینجا پله میخوره میبینی؟ این دستگیرا رو میبینی؟ این یه طور عنکبوت اینجاست. تو رو دارم میبینم. ولی این دستگیرایی که اینجا هستن برای اینکه مثلا کسی که میره داخل یا داخل گیر کرده یا هر چیز دیگه بتونه با این دستگیرا بیاد بالا. همه چیز معلوم میشه و بچه‌ها این الان با این نوره بود. حالا من این نوره رو این چراغو خاموش میکنم. بذارینم با نور خودش معلوم میشه. آره بازم معلومه میبینی دستگیرها معلومه. رفت تو تار. این پایینم معلومه ولی رفت تو تار عنکبوت. حالا به نظر شما با این دوربین کوچیک که دیسپلی هم داره کجا رو میشه تست کرد؟ حتما برام توی کامنت ها بنویسید، ما میریم براتون تست میکنیم. لینک تمام این وسایلی که ما گرفتیم توی دیسکریپشن هست و اگه برنامه تمو هم دانلود بکنید بچه‌ها یه کد این پایین هست که اگه اون کدو بزنید 100 یورو گیفت کارت هم بهتون داده میشه. بدون مسئله بریم برای آیتم بعدی. چه برایمان آورده ای؟ آیتم بزرگه بچه‌ها ظاهرش اینجوریه. پوریا پشتشو نگیره بس اینجا هم نباید ببینی میفهمی چیه. ما تمیز کردیم. اینجا رو ببینی شبیه ایناست که توی داخل بینیو میزنی. اولا فکر کردم اونه ولی موزر بینی نیست. این یه دستگاهیه که باهاش میتونی راحت داخل کامپیوتر، داخل کیست، لپتاپ، موس، کیبورد همه رو با کمک باد تمیز بکنی و من اینو خیلی می‌خواستم
میخواستم بگیرم، قیمتش خیلی زیاد بود توی آلمان. من از تمو گرفتم و اونجا خیلی ارزان‌تر بام در اومد. بچا پلمپ هم هست و بریم برای آنباکسینگش. به عقده این چاقو رو خدا چه چاقویی هم آورده. بعد چی فکر کردی؟ فکر کردی مهران که کم الکیه؟ درست فکر کردی. خب آقا من اول از همه این بسته رو باز کنم، چقدر کلاسیک داره. فقط امیدوارم که قدرتش در حدی باشه که بتونه پی سی رو تمیز کنه. اینجا کشویه. قدرتش اینطوری هست تو دهن بگیری دهن لبت برگرده. فکر نکنم. نه دیگه تو هواپیما دهن باز می‌کنی اونطوری. تو هواپیما رو می‌خوای با این مقایسه کنی؟ بچه‌ها بریم برای تستش. به این دفتر نمیدونم چرا دفترچه میذاره. آخه کی تو این دور زمان دفترچه نگاه می‌کنه؟ ببین یه کیت کامل داریم. خب برای تمیز کردن مثلا کیبورد اینا رو راحت می‌تونی با این تمیز کنی. و اینم از دستگاه. چقدر سنگینه. ببینش. وزنش خیلیه. نمیخوره انقدر باشه. این چراغشه. چراغ هم داره. با چراغ خریدم. لیتس گو. جلوش هم چراغ داره. بچه‌ها خودتون ببینید 3 تا درجه اینجا داره. وقتی که روشنش می‌کنید ببین الان رو درجه سومیه. بچه‌ها خودتون پوریا رو ببینید. باز کن. بابا باش. تموم درونم خوش شد. خیلی خفنه. بده من ببینم. بچه‌ها اصلا فکرشو نمی‌کردم قدرتش اینقدر باشه. حالا می‌دونین به درد چی می‌خوره؟ به دردش که می‌دونین دیگه هر تمیز کردن. نه زغال خیلی اون. نه زغال کباب. و خوبیش هم اینه که شارژرش تایپ سیه، یعنی تو ماشین میتونی بذاری شارژش بکنی، هر جایی که خواستی هر جایی خاصی کباب درست کنی راحت ازش استفاده کنی. تمام این آیتما رو من به سلیقه خودم گرفتم. بابت این آیتم با آیتم اولی تو به درجه چرت بودن سلیقه من خب یه امتیاز دهی. مثلا آیتم اولی نه آیتمو نمیگم، مثلا من چرا اینا رو خریدم تو خود من عاشق چرت و پرتم. کار خوبی کردم خریدم یا به دردم نمیخوره. دوربینه بعضی موقع به درد میخوره. مثلا دیدی یه چیزی میره لای مبل زیر مبل، بعد خب مبل رو میدی بالا در بیاری. مبل رو بعد بلند کنی، اصلا مبل تو که انقدر گنده است. خب خم میشی میبینی کجا سری درش میاری. به کار میاد بعضی موقع ها. چند میدی بهش از کاربرد چرت؟ آره چرت بودن سلیقه من مثلا 6 میدم. 6. به این چی؟ به این 8 میدم. من خودم به این 10 میدم. به این هم به درد قلیون. بریم سراغ آیتم بعدی. آیتم بعدی چرا خوب است و قشنگم معلومه دیگه. این نمیتونه زمین سورپرایزت کنم. یعنی وقتی که بازش میکنی اول از همه توش 2 تا چرا خوب میاد بیرون. نه یه بحث 2 تا داشت. قیمتی که من بابت این پرداخت کردم 7 تا 8 یورو بود. یعنی 2 تا چرا خوبه 7 تا 8 یورو. قیمتش خیلی خوبه. بچا توی آلمان واقعا قیمتش عالیه. همینا توی سایت دیگه دونه 15 یوروه. بریم برای تستش. میخوای چراغ خاموش کنم؟ تو نیازی نیست. حالا تو چش من نه ولی نورش خوبه، بد نیست نه؟ نورش آره، نسبت به این همه نوری که اینجا هست خب بازم عالیه به نظرم. نورش میدونی به درد کی میخوره؟ مخصوص خودمه. من جنگل زیاد میرم تو شهر. خب جای تاریک زیاد میرم. تو زیر زمین خونمون چراغ نداره. دقیقاً. ببین انجام داره. ببین اینجوری آویزون میشه. آره دارم میبینم انجام داره. هر چیزی که میخری شارژرش مثلا شارژر میکرو تایپ A. خب شارژرای قدیمیه. آره ولی این تایپ سی خیلی خوبه. بچه از این نورای چه بدارم پلیسی هم داره، خیلی خفنه. و به این چند میدی از یک تا 10؟ ببین خدای چراغ همه جا لازمت میشه. آره لازم میشه. ولی دیگه نسبت به قیمتی که گفتی من به این 10 دیگه. 10 تو به چی میخوای 10 بدی آخه؟ اینا رو دیدم. یه چیزی که ندیدم و بیارم. اوکی یه چیز برات میارم. اگر از این سیستم ندیدی بعد بهش 10 بدی. باش. خب عمو پوری این آیتم بعدی ماست. چیه؟ ظرف لیوانه؟ لیوان نیست. دیدی که چی هست نه؟ اوکی. مشخصه. بچا نشون بده. ظاهر بستش اینجوریه و اینجوریه. ببین بگو چیه؟ آچار. ولی یه آچار معمولی نیست. اگه از این سیستم ندیدی بعد 10 رو بگیرم. آچار از اونجایی که وزنش زیاده و خب یه ابزاره خیلی قیمتش تو آلمان بالاست، ولی من این آچار رو مفت خریدم ازش. فرقی هم میزنه آچارش. خب حالا کجاشو دیدی؟ آچار من باید 10 بدم بهش. بله این آچار معمولی نیست. دست نزن. بچه‌ها ظاهرش رو ببینید. پوری خودت هم میدونی من عاشق کارهای فنی ام. آره فنی خیلی هم ابزار دارم. خب این باز نمیشه. چجوری باز میشه؟ بچه‌ها من من به دلیل سخت باز شدنش 2 نمره تا الان کم کردم. برو بیا باز شد کاری نداره. ببین این آچار از 9 تا 19 داره. خب دیدی مثلا توی پیچ بخوای باز کنی چطوری باز می‌کنی؟ خب آفرین. اینو میذاری روش اینجوری می‌کنی مثل باکس. اگه می‌خوای باز کنی از این سمت، اگه می‌خوای ببندی اینجوری برعکسش می‌کنی.
این یعنی که دیگه نیاز نیست نه. دراری نه. بیاری عقب اینطوری نه دیگه. کنی. خودش میشه مستقیم گام میذاریش روی پیچ، خب اینجوری باز میکنی. بریم و تستش کنیم. خب عمو پوری تو الان فرض کن این پیچ این بالا رو سایزش 17 است، حالت معمولی. تو بعد اینو بذاری اینجا و بچرخونی به سمت چپ، بعد یک دراری رو بذاری. ولی الان نگاه کن، میخوام بازش کنم دیگه. اینو میذارم داخلش اینجوری. واسه در اومد. نگاه کن خداییش نگاه کن. بیا ببینید الان باز میشه همش میریزه. حال کردی؟ بیا اصلا اینم الان باز کنم. نگاه کن. نگاه عمو پوری چه راحت داره باز میشه. مطمئنی داره باز میشه؟ آره از اون ور داره میچرخه. آره. ولی سیستمش خیلی خفنه، خیلی راحته. اینو دیده بودی تا الان؟ این سیستم رو دیده بودی؟ ندیده بودی. پیش گوشتیشو دیده بودم. قبول نیست. پیش گوشتیشو دیده بودم که میچرخوندی میرفت. اسم این چیه؟ آچار. پیش گوشتی چیه؟ پیچ گوشتی. حالا عمو پوری به این سیستم خفن، به این آچار خفن از 1 تا 10 چند میدی؟ ببین خودش لازمه. تو هم میدونی از 2 ماه دیگه من یه حرکتی میخوام بزنم با آچار نیاز دارم. به دلیل یک قیمتش هم پایینه. نه خوب باز میشه. نگاه کن. بیا. اولش سخت. نه خب اولش تو باز کن الان. از اینجا ناخن بذار بکش بالا. تمام شد. نه دیگه این وسطیه فقط نیست. برو الان ما باز کنم. بیا. بلد نیست. دستتو بردار. آقا من به این 3 میدم. نخواستیم. من وایسا چش بسته برات بازش میکنم. به چرخونه چشام بسته است. بده من. تو بلد نیستی. میخوام بهت ثابت کنم. ولش کن دیگه. ول کن تو دست من. باشه. میخوام بهت ثابت کنم تو بلد نیستی. دیدی؟ برای بسته‌بندی باز اجازه بده نمره کم کنم. بسته‌بندیش عالیه. اومدی خونه ماشینتو میزنی تو برق شارژ بشه. بعد تو دیوار به عنوان تزیین آره باز میکنی باش بازی میکنی. خیلی ممنونم بابت تلاشت برای اینکه بخوای من نمره زیادی بدم، ولی من بهش 7 میدم. بریم بعدی. بریم برای آیتم بعد. عمو پوری چه برایمان باز آیتم بعدی رو خواهیم کردم پشت کمرم. اول روتو بکن اون ور. میخوام اول ببیننده نشون بدم. اول از همه شما ببینید. این آیتم بعدیه. چی آیتم بعدی؟ خیلی خفنه. آره الان برگرد. اینه. آجه خودش خفن نیست. برچسبه؟ آره برای پشت ماشینه. خودش باحال نیست. خدایی من میخوام ببینم کی جز تو پیدا میشه. فرض کن یه ماشین پشت سرته، یارو اتفاق بدی تو زندگیش افتاده، حالش خرابه، یهو تو میپیچی جلوش، میخواد بیاد بگه بی خور 20 تا فوش بده. اینو میبینه میخنده. آره انرژی مثبت میده به من. همین امشب میزنیم پشت ماشین تو. بریم بچسبونیم. آقا بریم برای نصبش. پوری دیگه اینو واقعا اگه به من در ندی من خودم میکشم. پشت ماشین ما اینجوریه. بعد میگم ماشین پشتش شاید نبینن. میبینن پوری به نظر؟ نه ماشین چون یه ذره قوس داره معلومه. شیشه پشتش صافه، اسپورته. واسه همین ما اینو بزنیم پایین. این خراب شد مقصر من نیستم. تلاشمو دارم میکنم و شد. لیتس گو. بچه‌ها میخوام دقیقاً همینجا بزنمش. بیا خداییش قشنگ نیست پوری. بچه زده. از 1 تا 10 چند میدی؟ 10 رو بده دیگه. منفی 10 هم نباید به این داد. چیه آخه خدایی 2 یورو شد همش. این واقعا بچه‌ها اینو هیچ وقت نخرین. مثلا اینو در نظر بگیر تو اتوبان سرعت زیاده، بعد پلیس میخواد بزنتت کنار. اعصابش خورده اینو بزنیم کنار. بعد میاد اینو میبینه میخنده. علامت سوال. فکر آینده باش. بیزنس خدای شر میدی. منفی 10. بچه‌ها بریم سراغ آیتم بعدی. آیتم قبلی که کلا منو دگرگون کرد. اون درازه رو بیار. این درازه. نه اون یکی اون گرده. این گرده. خیلی آیتم خوبیه. خب چیه؟ خودم من نمیدونم. الان فهمیدم چیه. خب بچه‌ها خودتون ببینید. میله توش خالیه. نه میله نیست. میدونین چیه؟ میتونم توش نگاه کنم؟ آره الان کامل باز نگاه کن. الان دیگه فهمیدید چیه؟ فهمیدم چیه دیگه بابا. این برای دوربینه. پای دوربینه. بچه‌ها پای دوربین نیست، سلفی استیک یه جورایی. اصلا سلفی استیک معمولی نیست. این سلفی استیک یا تا کجا میخواد؟ 3 متره. خب بعد برای فوتیجایی که مثلا فوتیجایی که میخوای از سمت خدا بگیری، از سمت مثلا به اون گوشه اون بر دوربین نمیگیره. این برای اینه که مثلا یه دوربین بزنی اون جلو 360 هم وصل کنی، این 360 اینو حذف کنه بالای بالا. خب بچه‌ها ما اینجا یه دونه دوربین هم نصب کردیم. سلفی استیک معمولی تا اینجا. بعد مثلا یه مدل بلندتر هست که تا اینجاست. بعد یه مدل بلندتر هست اون تا اینجاست. ولی مدلی که من گرفتم بچه‌ها تا اینجاست. یعنی رفتی ته اتاق. دیگه ته اتاق هم قشنگه. یعنی بچه‌ها ته اتاق هم. بچه‌ها خودتون الان این سلفی استیک رو ببینید. دوربین دقیقاً این جلوه. یعنی به اندازه زوم 30 که دقیقاً روی دوربین اصلیمون هست
این میره جلو. اما پوری ولی با تو- این سکانس‌های خلاقانه میتونی بگیری. مثلا یا کن آروم ببین دوربین رفت رو چراغ، رفت رو لامپ. سکانس‌های بعد سرت مهم نیست. معمولا همسایه پایینی اذیت میشه، الان داره همسایت بالا. سکانس‌های خفن میگیری. اصلا همسایت اذیتت کرد اینو بزن تو سقف. دیگه به این 10 میدی که. من به این 8 میدم. بذار بهت بگم چرا. به چی 10؟ بذار بهت بگم چرا. ها حتما جنسش خوب نیست. نه جنسش اتفاقا خیلی فوق العاده است. من به این دلیل 8 میدم، به خاطر اینکه تو اینو بخوای بگیری دست تو خیابون راه بری، همه یه جوری نگاه میکنن میگن ببین تو هشت فرض خیلی کن خوبه یا الان برام. کوتاش کن اینجوری راه برو. تو فرض کن رفتی رو کوه، رو نوک کوه. داری مثلا رو نوک کوه پیاده روی میکنی، بعد اینو یه ثانیه در میاری، دور میذاری، از خود فیلم میگیری. چه شات خفنی میشه؟ قبلا دیدم ولی خیلی خفنه، به خاطر اینکه جدیدش اینه درازتر میشه. همین 8 تا از من میگیره، راضی باش. بریم برای آیتم بعد. همینم بعد بزنم تو سرت. اما پوری بالاخره رسیدیم به آیتمایی که دارن حجیم‌تر میشه. آیتم بعدی یه کارتون آروم باش. خیلی بزرگ. عمرن اگه تو حدس بزنی چیه. من با آرمان شرط بستم سر 1000 یورو نتونست بفهمی چیه. میتونم تو عمرن اگه حدس داخلشو بزنی. ببینم و حدس نه، بزنم. توشو ببین، حدس کارتون بزن. خود صاحبش هم نمیدونه اوکی. این مال خودشه. فقط باز کن، نیار بیرون. بچا عمرن اگه بتونه حدس بزنه که این چیه. ببندش. آره چی بود؟ بابا بچه‌ها- خب من فقط بچا شما ببینید داخلش اینجوریه. حدس بزن. نخون. باشه الان معلومی خدایی. بذار نه چیه؟ حدس بزن. بزن. پایینو ببینم. این باز میشه هر چیزی که هست. نه فرض کن رفتی توی غار تاریک. به چی نیاز داری؟ نور. خاک تو سرت. خب مشعله دیگه. مشعل. نور نیاز دارم. بگو به مشعل دیگه. ولی اصلا شبیه مشعل نیست. آها اینا چسبیده به هم نیست. ببین بچه‌ها اینا جدان مشعله. بعد جنس اینجا رو ببینید بچه‌ها، جنس اینجاش یه چیز سوزنده است ولی ظاهر شبیه موکته. میخوای مثلا خواستگاری کنی از یه نفر، اینو میذاری گوشه تو ساحل خوشگل، بعد این داره بالا میسوزه، میسوزه تا پایین. حلقه رو در میاری. فرض کن تو غار گیر کردی، حیوان یو دست میاد. میکنی پشتت، اینو در میاری، روشن از میکنی کجا تو در غار میاری؟ از تو جیبت. روشن کنیم اینجا. خدایش اینجا خیلی بد جنسی. دو تا کرمو خوردیم بذار من میگیرم تو روشن. آره روشن میکنی با فندکت. حتما اوه فهمیدم. داره میریزه رو زمین. کو داره میریزه. داره میریزه آها این میریزه. مثل چیز میمونه. چیزش. نه این جنسش پلاستیکه، مثل جنس آره، موکت. ولی- ببین خیلی میسوزه، خیلی خفنه. قبول داری؟ قلمروی من گو نخورید. چی می‌خواستی ببخشید. در قلمروی من امروز آتش به پا خواهم کرد. به این چند میدی؟ 10 رو بده دیگه. اسکل تو غارگیر کنی چشات کور بشه. چرا قوه داریم برای چی؟ به اینم 10 نمیدی؟ نه خیر خیلی باحاله. من به این 7 میدم. بچه‌ها از 7 نمیکشه بیرون ولی ولش. بچه‌ها ولی ببینید نگاه کن اینجا لایه است و وقتی که میسوزه از لایه بالا شروع میکنه میاد تا لایه پایینی یعنی خیلی طول میکشه. ساعت‌ها میسوزه. دیگه 10 رو بده دیگه. خاموش میشه نه. اگه هفته بکنه 8 آره. با 10 تا فوت من خاموش خاموش شد؟ نشد 8 میدم. برو هم چرا می‌کنی. آجی فوتت خیلی زیاد بود. فوت. خب آقا مشعل ما رو ببینید بچه، این بالاش سوخت و اینجام همش واکسه، دقیقاً واکسی که تو شمع هم استفاده میشه و خیلی خفنه. این فکر کنم اگه روشنش کنی قشنگ تا 1 ساعت 2 ساعت اینا بسوزه. آره بریم برای آیتم بعدی. خب عمو پوری بریم برای آیتم بعدی. ببین از اونجایی که تو اصلا نمیتونی حدس بزنی، نمیذارم حدس بزنی، نمیدونی چیه کارتونه. علم غیب دارم. چی دارم؟ مربوط میشه. چشم ششمم نه چشم سومم. تصور کن آخرین باری که آشپزی کردی یه چیز بریدی کی بوده؟ امروز. خب شب. چاقو تیز بوده یا چاقو بده. برو چاقو خوب بخرسن خوب نبود. یه چیز خیلی خفن دارم که تو از این به بعد دیگه چاقو نخری بلکه چاقو تیز کن. چاقو تیز کنی. دقیقاً. ولی این اوکی. سیستمش مثل اون چاقو تیز کنای معمولی نیست که تو خونه تست می‌کنی. سیستمش بچا اینجوریه. بعد میتونی خیلی راحت با این دستگاه. آره دستگاهی هم سنبادس خیلی خفنه. همه چیزو باید اینجا نصب بکنی. خب بعد این میره بالا، این میره قشنگ بالا، اینجوری میچرخه. ببین سنباده اینجا قرار میگیره، این سنباده هم میاد روش. بعد این سمت هم یه دستگاه سنگ دیگه داریم که اینم حالات سنباده مانند داره ولی خب ذره ضعیف‌تره. شما چاقو رو خیلی راحت میذاری اینجا، تیز که شد این میچرخه و تیز میشه. با این سنگی که اینجا هست یه ذره سنباده ریزتر میزنی، بعد پولشش میکنی. پولش تموم و تیز. همین دستگاه رو الان تو اگه تو آلمان دیگه. بخری بهت میدن 500 یورو. حالا 500 نمیدن، میدن 200 یورو. چند هست؟ این چند بودش؟ 67. دی؟ ببین یه دستگاه کامله. در برابر یه دستگاه 200 یورو کامله. واقعاً یه چیز دستگاه خوبیه. کامله. جان. شما به این دستگاه چاقو تیز کن. به نظرت خرید خوبی از طرف من بوده یا نه و اینکه خرید چند میدی خوبیه. بهش؟ واقعا خرید خوبیه. من بهش 8 میدم. به درد میخوره. چاقو همه خونه ها کنده. 8 میدی به این؟
بالاخره کاربردیه ولی دیگه واقعا تو به من خودم 10 میدم، چون من واقعا همه چاقوی خونم الان به هر کی خریده چون خودش خریده 10 بده. چاقوت خراب شد اینجا ببینمت میزنمت، انگشت بهش نمیزنی. من 10 میدم. انگشت بهش نمیزنی. نه دت بعد دلی باشه. نه بعد یه معذرت خواهی هم به جایی که بگیم عمو پوری این چیه؟ این آیتم بعدیه روش معلومه موس دیگه. این موس دیگه. بچه‌ها شما ببینید این موسه. حالا باز کن. موس همه جا لازمته. واقعا لازمه. تو الان چه فکری به خودت کردی رفتی موس خریدی؟ همینجوری ارزون بود. ارزون بود. واقعا لامپ داره. RGB داشت. بچه‌ها یه موس کوچیک خوش دست دیگه چی از این بهتر. صدا نمیده. بیا تست بکن. چیشو تست کنم؟ بریم تست کنیم. ببین چطوری خوش دست یا نه. بریم رو تریز لپتاپ. نه وایسا. یه لحظه. آروم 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 نمره بده. چند؟ 10 بده دیگه. تمام شد رفت. میدونی فرقش چیه؟ خیلی نازکه. نازکیش باحاله. البته چیزی بهت بگم، ببین موسایی که توپلن دستتو میتونی روش بخوابونی، اونا فکر کنم بهترن. بریم برای آیتم بعد. عمو پوری. دیگه چی آوردی برامون؟ ببین عمران اگه حد می‌ذاری این چیه؟ معلوم باز این سوالو پرسید. مخصوص بعضی از فیلم‌های خودم که تو جنگل گرفته میشه. مثلا تو بخوای کلبه بسازی، بعد چیکار بکنی؟ کلبه جنگلی. چوب جمع کنی. به غیر از اون چادر می‌خواید. نه چادر رو ول کن. آتیش هم ول کن. چه میدونم من؟ چوبو که جمع می‌کنی، اون چوبو با چیکار می‌کنی؟ چوبو. با اون چوب چیکار می‌کنی؟ خب اون چوب خونه درست می‌ذاری رو هم دیگه چوبا رو. فقط می‌ذاری رو هم دیگه؟ خب با چی می‌بری؟ میگم که اصلا معلومی با ابزار. با اره می‌بری، درسته؟ اره؟ ولی خسته میشی. حالا ببین این چیه؟ اره برقیه؟ فکر کنم. چی فکر کنم؟ یس بچا اره برقیه. چی کوچولو باحال. بچا اره برقیه کوچولو مینی. ببین اگه به این 10 ندادی پوری واقعا مثلا این 5 میذارم بیرون. دستکش، شارژر، عینک به چشات آسیب نزنی. پکیجشون کامله. چی روشن میشه؟ الان نزنی ما رو چیز کنی مثل فیلم ترسناک دلقکا دیدی میگی؟ نه تو انگشتت بزن اونجا فقط. تو توضیح اینجا؟ آره اوه کردی؟ فشار زیاد دادی؟ نه این یه دونه زامن داره و فشار بدی بعد ترسیدم یا با اره معمولی تو بخوای چوب ببری اینجوری تمام اذیت میشی، عرق میریزی. آره بعد اینو برمی‌داری تو صندوق‌ها و ماشین میری تو جنگل کتتو باز می‌کنی این چوب می‌خوای ببری کاری نداره. خب عمو پوری نیا کن بازم از اونجا آخش. قبل از هر چیز امنیت. تو چرا میزنی؟ من میخوام ببرم. من به فکر امنیت بودم. ببر. اینو ببرم. بده من میبرم. من میبرم. به شرط که 10 بدی. برو نشو. آره برو. ببین اینقدر قدرت داشت که از اینجا شکست. تا نصفشو بریده. اوکی آماده ای؟ آره. آره از این ور. شبیه چیز شد؟ شراب شد. آره شبیه از این دروای شراب شد. خب عمو پوری ببین این دستگاه اره یعنی مینی اره مخصوص جنگله، چوبای درخته. بعد مثلا اون درختی که تو برای پناهگاهی استفاده می‌کنی معمولا درخت چوب مرده است. یعنی ما از درخت زنده است خب چوب ده نمی‌کنیم چون کار خوبی نیست. ولی فکر کنم جواب باشه. نظر تو چیه؟ ببین از اونجایی که آدم با صحبت میکنم. من میخوام امتیاز منفی دادی یکم تمرین کنم. رو گردنم خوب میبرا. از اونجایی که 20 میدم. بریم برای آیتم بعد. خب بچه‌ها الان که مهران رفتش این بابا خیلی بد برید. 6 میدم. عرب خب گذاشت سر جاش. عمو پوری جان بله آیتم بعدی رفتم برات آوردم. من به 1 میدم. من نمیدونم تو چرا چند هیچی ببین حدس بزن چیه بچه‌ها کارتونش که کوچیکه. من الان فهمیدم چیه تو هم فهمیدی دیگه. من فهمیدم. ولی ببین من چالش اینجوری زیاد میگیرم. انسان در مقابل طبیعت یه چالش دو چالش همش تو طبیعتم و اکثرا هم جایی که میرم مثلا خب پریز برق بعضی وقتا نیست مثل چالش انسان در مقابل طبیعت. نه خونه هیچی نیست. یعنی این اگه نبود انسان در مقابل طبیعت نمیشد گرفت. چرا میشد؟ ما گرفتیم با پاور بانک های دیگه که حجمش زیاده. نه منظور اینه همین پاور بانک کلا اگه نبود نمیشد گرفت. باز منو کور کرد. روزا که مثلا تو داری پیاده روی میکنی یه جا هستی آویزون میکنی به کل پشتیت یا میذاریش یه گوشه آفتاب میزنه بهش شارژ میشه. خیلی خفنه. این پشتش قطب‌نما هم داره. مخصوص جنگله. آره و حجمش میدونی چقدره؟ 20000 میلی آمپره. خیلی باحاله. آیفون رو میتونی راحت 4-5 بار باهاش شارژ کنی. حاجی به این
از 1 تا 10 چند میدی؟ واقعا من تا دیدمش گفتم اوکی نیازم میشه خریدم. خب ولی نظر تو چیه؟ به نظرت خرج الکی بوده یا اینکه واقعا نیازم میشه؟ واقعا نیازه. تو یعنی چند میدی؟ که تو جنگل زیاد ویدیو میگیری، زیر آفتاب زیاد ویدیو میگیری، ولاگری دیگه. 9 میدم. آفرین. بده من خرابش باز نمیشه. خرابش چرا این چیزایی که تو میگیری باز نمیشه؟ چرا باز نمیشه؟ منم بهش در میام. یه اذیتم. تو به همه در داری دیگه. نه تو رو خدا بیا به این یک بده. بریم بعدی. خب عمو پوری خودتو آماده کن. یه پاکت خیلی بزرگ برات آوردم. عمرن یعنی 100 سال تو اینو بو کنی نگاه کن نمی‌بینی. باز کنم کیسه رو. آره باز کن. راحت باش. پارش کن. پاره کن. راحت کن. میشه منم باز کنم خیلی حال میده. جان من یه ذره بده من باز. خوشت اومده؟ آره. ببین. نه خوشت اومده. اصل کار اینه. بازم ابزار. تو هر خونه چی نیازه؟ چی لازمه؟ چی الزامیه؟ غذا، یخچال. به غیر از اون. نور. به غیر از اون. خب ابزار. باز کن. بعد چی بهتر از یه جعبه ابزاری که کامل باشه. حالا فرض کن تو خونت به پیچ گوشتی نیاز داری. اصلا به آچار بوکس نیاز داری. بیا. این هم آچار بوکس داره. اینو برمی‌داری. اینو میذاری میشه. آره. تمام شد رفت. چکش داری. یک اومد خونت دزدید یا امتیاز کم داد. تو چالشات شرکت کرد امتیاز کم داد. با این میزنی تو سرش. آقا همه چیز داره. پیچ گوشتی کوچیک، بزرگ، دنباریک، آچار فرانسه. بیا از اینا حتی آچار معمولی، بوکس، چکش بازی نکن با متر. خب عمو پوری دیگه خداییش این امتیازش بالاست دیگه نه؟ جعبه ابزاری دیگه. قیمت چند؟ باورت نمیشه. چند؟ نمیدونم. عمو پوری این جعبه که تو اینجا داره میبینی 107 تا ابزار توشه. کارخونه گفته 108 ولی 107 تا توشه. ببین چرا؟ چون یکیش تو دستمه. قیمتش 33 یورو. جدی؟ 33 یورو آره. همچین چیزی بالاست. 100 تا فکر کنم تو آلمان باشه. خب یعنی امتیازش هم میدی؟ نسبت به 33 یورو 9 راضیم ازم. نه راضیم ازم. ولی اگه زیر 8 بود اون چکش رو تو سرت. کیفیت این از 1 تا 10 شاید مثلا بگم 7. خب 7 یا 8 کیفیتش ولی نسبت به قیمتش به نظرم خیلی اوکیه. آره واقعا قیمت خوبیه. خوبش هم اینه که توی جعبه است و خیلی راحت هم میتونید حملش کنید و استفاده کنید دیگه. خب عمو پوری بریم سراغ آخرین آیتم. چند صد تا آیتم تو الان باز کردی؟ نمیدونم خیلی زیاد بود. اینو بذار من باز کنم. عمو پوری جان حدس بزن این چه آیتمیه؟ یه آیتم تکراریه. فهمیدی؟ حاجی اینو چرا از اینا میذارن دم کارتا؟ ببین تو جنگل که میریم پناهگاه بسازیم که تنهایی نمیرم با تو میرم. یه دونم برای توه. به فکر تو بودم. من بهش میدم از الان. این از اونم کوچیک‌تره. راستی این مینیه. با اینکه مینیان ولی خیلی قویه. آقا نگاه کنید بچه‌ها 2 تا باتری داره این یک. الان داره کار میکنه. ظاهرش در اصل اینجوریه. خیلی کوچیکه و خیلی هم خفنه. عمو پوری خدا باز با ارهاش اومد. نه نگاه کن تو خدا میبینه. مثلا میتونی بگی آقا من با ماشین دارم میرم ماشینم بزرگه اینو میبرم. نه من با دوچرخه دارم میرم کوچیکه اینو میبرم. این الان اولا که با این نمیبره بعد با این چیز همه رو الان ما باید سوار بکنیم. آره میگه اونو بذار دورش. بیا عمو پوری حال کردی؟ کمتر از 5 دقیقه من اینو بستم. ببین اینم ببندیم. میگن safe security is always امنیت. بچه‌ها ما الان سوارش کردیم. اینو بیاری پایین قفل نمیشه یعنی در کل میچرخه. بعد اینو میتونی ولی بیاری بالا. بچه‌ها اینجا یه دکمه داره که اینو اگه فشار بدی قفل میشه دیگه نمیشه باش کار کرد و اینو بعد بیاری بیرون میتونی باش کار کنی. تازه نورم داره. میبینی؟ این دفعه من نگه میدارم تو ببر. اصلا خودم نگه میدارم. نگاه کن. اصلا فکرش نمیگه اینقدر زیاد ببره. بچه‌ها خودتون ببینید تو همین چند ثانیه اینقدر برید. حالا از این ور بهترین راه بریدن این چیه؟ چت سفره. بچه‌ها خودتون ببینید تا چقدر من اینو بریدم. میزان بریدگیش دقیقاً مثل سر برخی دیگه است. به نظرم ولی کار راه اندازه. خب اینو حتما ما باید توی جنگل هم تست کنیم. ولی به نظرم کار راه اندازه و بهتر از اینه که مثلا یه روز بخوای تو جنگل آره 100% با چوب جنگل بابا دیگه یه جوری میزنی الان دیگه انگشتمون رو میبری دیگه. بهتر از اینه یه اره بگیری بوش اینجوری. یا خدا باز با این اومد. نکنه میخوای نمره اره این بگیری. به این چند دادی؟ نه دیگه میگم 20 دادم به اینو اونطوری کردی دیگه. خب بچه‌ها ما از این اره برقا 2 تا خریدیم. یه دونه تقریبا بزرگ یه دونه مینی. آره یه اسمال میدیوم. من حدس می‌زنم قدرتشون مثل همه. ببینید
نه این شاید بیشتر باشه ولی تقریبا مثل همه. خب بعد سایزی هم که میبرن این در حد 2 سانت مثلا بلندتره تیره. ولی خب این سبک کوچیکه بگیر. این یه ذره بزرگتره و سایز بعدی هم که اره برقی خیلی بزرگ میشن. من به نظرم خیلی دستگاه کارآمدیه. خیلی باحاله. آره به کار میاد 100%. آره من چند میدی بهش؟ خیلی پرت میگیری اینو موقع امتیاز دادن من. این کارآمدن دیگه. هر چی به اون دادم یه دونه ازش کردم. 10 دادی این میشه 9. ببین بچه‌ها من خودم به اینا 8 یا 7 میدم. حالا که من بالا میدم خودت کم. نه من 8 9 میدم. این اشتراک چون خیلی کارآمدن. بچه‌ها تمام این وسیله‌ها رو ما از برنامه تمو گرفتیم. میتونید برنامه تمو رو همین الان دانلود کنید، روی گوشیتون ریجستر کنید و با این کدی که این پایین هست 100 یورو گیفت کارت هم بگیرید. مفت خرید کنید. مفت خرید کنید. مخصوصا کسایی که توی اروپا و آمریکا هستن. عشق منید، عشق بگیرید و توی ویدیو دیگه بای بای. من کارت دارم. 2 جا امتیازی کم دادیم.